یو بچه‌ها صبحتون بخیر. آقا البته صبحتون بخیر چیه؟ روزتون بخیر. شما امکانش هست تو روز دارید نگاه می‌کنید نه صبح، یا تو شبتون بخیر. آقا خداییش حجم آتیشو ببینید بچه‌ها. هوا امروز بارونیه، هوا خیلی بده. ولی من اینجا یه آتیش خیلی خفن درست کردم و الان دارم دقیقاً این کمدی که اینجا هست و ما دیگه بهش نیاز نداریم و تیکه تیکه می‌کنم و میندازمش توی آتیش. البته من بهتون میگم که چنچوبایی رو نباید بندازید توی آتیش چون که این رنگی که دورش هست یه دود سمی ایجاد می‌کنه و کار خوبی نیست. ولی خب منو می‌شناسید که دیگه من دیگه سلطان انجام دادن کارهایی هم که اصلا با عقل جور در نمیاد. و بچه‌ها بیایم داخل اینجا رو ببینید. کلبه ما کاملا خشک شده خدا رو شکر و فقط چند تا لکه آب اینجا موندن که اینا دیگه فکر کنم قدیمی ان، فکر نکنم دیگه اینا از بین برن و به احتمال زیاد لکه روغن این چیزی بودن قبلا که اینجا ریخته و حتی با دستگاه کارواش هم نرفتن. ولی خب دایسون ما تا صبح داشته اینجا رو خشک می‌کرده. البته من نصف شب کنترل کردم روشن بود ولی امروز صبح خاموش بود. نمیدونم چرا اتوماتیک مثل اینکه خاموش شده بوده و همه چیز آماده است و امروز وقت اینه که اینجا رو با سنباده یه ذره تمیزش کنیم، یه ذره آمادهش کنیم برای رنگامیزی. و برای این کار بچه‌ها ما یه دستگاه سنباده کاملا حرفه‌ای داریم خب که خیلی هم خفنه به نظر من. این کلبه رو خیلی سریع میتونه این سنباده بزنه و آمادهش کنه و بچه‌ها این دستگاه رو ما از نور گرفتیم. نورالله رو که میشناسید اومد دستگاه شارژر برقی ما رو زد. دمش هم گرم که اینو بهمون قرض داد واسه این پروژه خیلی بزرگ. و علاوه بر اون ما همچنان دستگاه مولتی فونکسیونمون رو داریم، یعنی دستگاه اینو داریم که اینم برای زدن مثلا گوشا عالیه چون که فرمش مثلثیه و اون یکی دستگاه ما فرمش گرد دایره‌ایه که باش گوشه موشه رو خوب نمیشه زد. بچه‌ها آقا من از بعد شما رو میذارم اینجا دیگه، شما رو پای دوربینید بریم و دستگاهمون رو تست کنیم. البته دلیل این که من الان یه عینکم زدم اینه که این خورده چوبا خیلی بدن و حتما باید ماسکم بزنم که متاسفانه من ماسک ندارم ولی بجاش درو باز میکنم. اوکی لیتس گو بریم برای بازسازی کلبمون. از این بالا شروع کنیم. وای که متاسفانه من ماسک ندارم ولی بجاش درو باز میکنم. بچه‌ها خیلی دستگاه خفنیه. دیوارمون رو صاف کرد و خیلی هم سریعه، عالیه. این پایینم پر از این لکه‌های آب بودن که دیروز هم بهتون نشون دادم و یه ذره قدیمی بودن که تونست این لکه‌های آبم تا یه حدی ببره. خیلی حال میده با این دستگاه کار کردن. واقعا حال میده، خیلی خفنه و خیلی هم دستگاه سریعه. فکر کنم قشنگ تو نیم ساعت کلبه رو بتونیم انجام بدیم. فقط اینکه من اینو بعد بذارم بیرون چون که این هوا رو هم تمیز میکنه و الان از بس که ما داریم کثیف میکنیم اینجا رو که فیلتر این فقط الکی کثیف میشه. خب سنباده‌شو هم الان عوض کردم و لیتس گو بریم برای ادامه. هولی شیت بچه، برای اینکه شما ببینید این گوشه رو ببینید سفید شد. حالا مثلا اینجا رو ببینید چقدر خفن این دستگاه اینجا رو سنباده میزنه. اصلا گاد لیتس گو. اصلا من جلوش وایسام اینجوری بهتره. 1 2 3 هولی شیت. آقا خودتون ببینید این از وضعیت پای دوربین و دوربینی که تو دستمه همه جا خورده چوب ریخت. اوکی بهتره که دوربین رو بذاریم بیرون قشنگ. این هم از وضعیت من. یس بچا کل زندگی شد خورده چوب ولی خیلی خفن داره میزنه و اصلا همین الانم که من دارم میبینم اصلا این کلبه زمین تا آسمون فرق کرد. سفید شد این بالا. یه رنگم که بیاد روش اصلا 20 میشه 20. من سعی میکنم تمام این لکایی که اینجا میبینید همه رو ببرم. مثلا اینا خیلی چرتن، همشون باید بره. لیتس گو. بچه‌ها من مجبورم شما رو بذارم بیرون ولی خودم میرم داخل به جنگ. بریم که کل کلبه رو سنباده بزنیم. لیتس گو. خب بچه‌ها بازسازیه. یعنی بازسازی چیه؟ مغزم هنگ کرده به خدا بچه‌ها. گوشام کلا گرفته چون صدای این دستگاه خیلی زیاده. ولی خواستم اینو بهتون بگم که سنباده داخل تمام شد و فکر کنم دیگه قشنگم از قیافم معلومه که تمام شد. خودتون ببینید تمام این آتشخالی که رو زمین می‌بینید همش خورده چوبایی است که از رو دیوار اومده. حالا شاید براتون سوال باشه که میگید خب میران چرا امروز با دستگاه کارواش اینجا رو نمیشوری؟ دلیلش اینه که الان دیوارا لایه رویشون که ازشون محافظت می‌کردن در برابر آب از بین رفته و آماده رنگن و رنگی که می‌خوایم بزنیم هم یه لایه داره روش که قشنگ محافظت می‌کنه از این دیوارا و الان اگه من می‌خواستم با دستگاه کارواش اینجا رو تمیز کنم کلا کن می‌زنم به دیوارا و دیوارا نم برمی‌داشتن و این اصلا خوب نبود. بهترین جایی که من ازش راضی هستم دره. بچه‌ها درب خونه رو می‌بینید خیلی تمیز سنباده زده ایول و فقط این گوشه موشه‌ها مونده، این کنج منجا مونده که با اون دستگاه بزرگ نمی‌شد زد، مثل این پایین مثل این کنجا که اینا رو بعد با دستگاه کوچیک اون بزنیم. و سقف بچه‌ها من دیگه سنباده نزدم، فقط یه ذره زدم که این لکه‌ها برن. دلیلش این بود که قرار روی سقف یه رنگ بیاد و رنگ کلا میپوشونه. چوبا هم که سنباده زدیم دلیلش این بود که
روی چوب یه لایه روغنی و یه رنگ کاملا شفاف میاد. یعنی اینکه ما کلا فرم و استایل چوبمون رو قراره که نگه داریم و ببینیمش هر روز و اصلا دوست داشتم که رنگ روی چوب بزنم، دوست داشتم یه لایه سبک باشه که این چوبمون از فرمشون نیفتن. ولی خب خیلی خفن شد، خیلی راضیم. مخصوصا اینجا بچه‌ها قبل از اینکه شروع کنم دیدید که اینجا کلی لکه آب بود، همشون از بین رفتن. این پایین پر از لکه آب بود، همشون از بین رفتن و خیلی تمیز شد. حالا که دستم گرمه من گفتم که بیرون اینجام تموم کنم. البته نمنم بارون هم داره میاد ولی گفتم بیرون هم بزنیم. اگه بخوایم صبر کنیم که خیلی بد میشه. به نظر من بیرون آماده باشه، به من که بارون قطع شد یه رنگ بزنیم. رنگ جوریه که تو 2-3 ساعت خشک میشه. به به بچه‌ها آتیشو ببینید. عجب آتیشی من بپاگرم، خیلی خفنه. باشه همین رنگ که زدیم این آتیش هم اگه اطراف کلبه هی بزنیم این آتیش هم کمک میکنه که کلبه ما سریعتر خشک بشه. حتی ایده خیلی خوبی نیست، ایده چرتیه. قشنگ هر موقع سردم میشه میام کنارش بهم گرما میده قشنگ. بریم برای سنباده زنه بیرون کلبه و قیافمو هولی شت. سرویس کرد اساس سنبادمونو. خیلی این کلبه کثیفه. آقا قیافه من رو ببینید، واقعا داغون شدم ولی خدا رو شکر بچه‌ها اطراف کلبم کلا تمام شد. همه جاشو زدیم، فقط پایینش یه ذره خیس بود. حالا دیوارام گگای قطره قطره بارون بهش میخوره ولی خب خدا رو شکر چون که سایبون داره و بارون داره مزاحم از بالا میباره به سمت پایین. خوشبختانه قسمتاش خشکن، فقط پاییناش خیسن و اینجام خیلی سخت بود ولی خب من این پشتم حتی زدم ولی خب در حدی که اوکی باشه دیگه. این 100% پرفکت مثل این قسمت‌ها نزدم. باشه این قسمتم کلا تونستیم سنباده بکشیم داخل که اصلا اینجا که خیلی بم شد، قبلا سیاه بود الان اصلا جون گرفته رنگش و این قسمت رو ببینید اینجام عالی شد به نظر من. همه قسمت‌ها تمام ستونا رو هم زدیم و بیرون کلبه قراره که کلا رنگ قرمز بیاد، دقیقاً مثل کلبه‌ای که توی سوئد هستن. یعنی من عاشق این رنگم. از وقتی که رفتم سوئد کلبه چوبی دیدم که دیدم رنگش قرمز و سفیده عاشق شدم و دقیقاً قراره که کلبه ما قرمز و سفید بشه، دقیقاً مثل کلبه‌های جنگلی دنج سوئدی که آدم تا میاد وارد حیاط خونه میشه مثلا یاد چه میدونم سوئد بیفته و شما میدونید خاطرات من از سوئد همش خاطرات مثبته و خیلی باحاله. فقط گوشه‌هاش بعد اوکی بشه، مثلا این گوشه با دستگاه کوچیک بعد بریم. چیزی که من الان دیدم اینه که مثل اینکه قبلا لوله آب از اینجا آوردن بیرون و دیدن که مثلا اینجا جاش اصلا خوب نیست و توی ورودیه، بعد لوله آبو گذاشتن اینور. ولی خب متاسفانه اینجا خیلی زشته. این قسمت هم همچنین. و الان من یه کرم خریدم که اگه این کرمو بزنید روی چوب دقیقاً کار گچو انجام میده. بهش چی میگن خدایا اسمش من بلد نیستم. و با این کاردک مثلا اونو میتونید صاف کنید و وقتی که یه لایه رنگ بیاد روش اصلا معلوم نمیشه که اونجا آسیب دیده بوده و اصلا چوب میشه مثل روز اول. و بچه‌ها من بهتون میگم که من حتی این چوبی که اینجا میبینید اینم سنباده کشیدم که خوشگل شد و اینم قراره که اونجا به عنوان قفسه بچسبونیمش به دیوار و این چوب قبلا هم بود. من فقط درش آوردم و تمیزش کردم و سنباده کشیدم. یه ذره خستم شد. کار با اون سنباده خیلی سخت بود ولی خب واقعا یه دستگاهی بود که اگه من می‌خواستم مثلا با این سنباده کوچیک بزنم شاید 2 روز طول می‌کشید ولی با اون توی چه می‌دونم یه ساعت و نیم همه رو تموم کردیم. و بذارید بچه‌ها یه نکته جالب بهتون میگم. آقا این کمد اینجا می‌بینید این بلند بودا. این کمد از ایکیا خریده بودیم، 16 تا قفسه هم داشت. و ستونش اینجوریه. خودتون ببینیدش بچه‌ها خیلی کلفته ولی داخلش رو ببینید. من که از این ستونا رو بریدم که تیکه تیکه‌شو بندازیم رو آتیش ولی توشو ببینید دیوسا ابر انداختن داخلش. یعنی چی میگم بچه‌ها، 2 لایه فیبره. خب اینجا یه ذره چوب نئوپان که چه میگم بزرگ نشون داده بشه، دیزاینش خوشگل بشه و مثلا بیان بگن که آره جنسش هم خوبه ولی خب متأسفانه توش همش مقواست. من گفتم ابر مغزم کار نمیکنه بچه‌ها ولی توش همش مقواست. میبینید. خب بچه‌ها بریم برای تعمیر این تیکه‌ای که اینجا میبینید و برای تعمیرش ما اول از همه بعد اینو باز کنیم که رنگش هم سفیده و اینو بعد بزنیم روش. به این صورت شبیه چسب دخولو میمونه. پس بهتره که من اینو بزنم اینجا و بعد بمالم بهش. اینجوری فکر کنم بهتر باشه. یه بار اینجوری، یه بارم اینجوری. بعد من هر چقدر بیشترم بزنم هیچ مشکلی نداره چون که دوباره با دستگاه سنباده میایم قشنگ اوکیش میکنیم و خوبی اینم اینه که توی دقیقاً 15 دقیقه خشک میشه. این به نظرم اوکیه. بریم برای بعدی. خب لیتس گو. اینم از این. به نظر من کافیه. کم و زیادش هم با دستگاه سنبادمون 10 ثانیه روش بمالیم تمام شده رفته. اوکی این از این. دیگه ببینم کجای این چوب آسیب دیده. جای آسیب دیده رو میخوام همه رو تعمیر کنم. اوکی بچه‌ها اینجا یه ذره آسیب دیده. نمیدونم درست معلوم یا نه. ما یه لایه اینجوری روش میزنیم و اینجا میزنیم. ایزی. اوکی خدا رو شکر جای دیگه ای نداره. الان فقط منتظر بودیم تا خشک بشن و چوبم چجوری داره میسوزه. قشنگ داره میریزه بیرون. خوبه رو سنگ گذاشتیمش. لیتس گو. بریم یه چای بخوریم و منتظر باشیم تا اینا خشک بشن و با سنباده بریم روشون. البته وقت برای چای خوردن هنوز هست. میتونم الان جارو برقی بیارم و این داخل یه ذره تمیز کنم. خب
بچه‌ها بالاخره ما تمام شدیم تا حدی و خودتون ببینید آقا این داخلم قشنگ با این جارو برقمون جارو زدیم و یه ذره جمع جورش کردیم و الان دیگه اینجا تمیز آماده رنگ‌آمیزیه. البته می‌بینید بچه‌ها این بین مثلا همچنان یه ذره خاکچوب داره و تا الان خودتون ببینید این همه تونستیم چی میگم بهش بچه‌ها خورده چوب اره چوب من میگم اره چوب این همه تونستیم اره چوب ما از اینجا جمع کنیم. خب و خوشحالم که داخلم تونستیم تمام کنیم و امروز خدا رو شکر آماده رنگ‌آمیزی هستیم از داخل از بیرون که بعد بذاریم برای بعدم. بچه‌ها ما اینو الان یه ذره روشنش کنیم. این دستگاه باد منه و با این دستگاه باد نگاه کنید بعد یه ذره از اینجا رو تمیز کنم. اوکی فکر کنم کافی باشه دیگه. بچه‌ها لای چوبام کلی از این خورده چوبا رفته بود و اونا رو با دستگاه باد الان تمیز کردیم. دیگه بالاخره آماده ایم برای رنگ‌آمیزی. یعنی من چقدر منتظر بودم. من فکر می‌کردم روز دوم میتونم رنگ‌آمیزی کنم ولی اصلا فکرش نمی‌کردم اینقدر طول بکشه. اصلا. بچه‌ها بریم بالاخره سراغ رنگ‌آمیزی داخل کلبه‌مون و رنگی که ما انتخاب کردیم همونجوری که بهتون گفتم یه رنگ تقریبا شفافیه. اسمش عایشه است. به اسم نمی‌دونم. اسمش عایشه است. عایشه اسم یه درخته. البته عایشه تو ایران اسم دختره ولی اینجا اسم درخته. و بچه‌ها رنگش خیلی باحاله. نه زیادم باحال نیست. الان تو قوطیش قهوه‌ای شده و آدم یاد یه چیز دیگه میندازه. من فکر می‌کنم اسهال گرفته. ولی خب بریم تست کنیم ببینیم که رنگ چطوریه. اوکی بچه‌ها من آماده‌ام. آتیشم که روشنه. ایول بریم برای تستش. آقا رنگ الان تو دست منه. نگاه کنید. ما الان باید کل این کلبه‌ای که داریم و دیواراشو با این رنگ بپوشونیم و رنگ میشه اینجوری. نمیدونم پسندتونه یا نه ولی خب به نظر من یه جورایی زنده میکنه رنگ این چوبو و اون چوب حالت اورجینال بودنشو همچنان نگه میداره. به نظر من خیلی خوبه. بچه‌ها من ازش راضیم. فقط باید حواسمون باشه که تمام کلبه رو از داخل به صورت یکسان رنگ کنیم که خدای نکرده رنگ خراب نشه. Let's go بریم برای رنگ‌آمیزی. آقا ولی خدایش رنگ‌آمیزی یه کاریه که من اصلا زیاد دوست ندارم. اگه قرار بود مثلا یه شغل امتحان کنم یعنی مطمئن بودم که رنگ‌آمیز نمی‌شدم. نمیدونم چرا اصلا دوست ندارم رنگ‌آمیزی کنم. ولی خب چون که تو این ویدیو می‌خواستم 0 تا 100 اینجا رو خودم بازسازی کنم واسه همین این کارو انجام دادم. ولی خب قبلا هم تجربه رنگ‌آمیزی دارم اون اینکه ندارم. این چوبم زنده شد قشنگ روش زدم. بچه‌ها راستی گوش موشا ما بعد بزنیم. یعنی اول ما بعد گوشا رو می‌زدیم بعد می‌رفتیم سراغ چوب ولی من هیجان داشتم می‌خواستم رنگو به شما نشون بدم. واسه همین اول اومدیم سراغ این قسمت و بعدش میریم سراغ گوش موشا. اوکی خب بچه‌ها رنگو تست کردیم رنگش اوکیه. حالا بریم برای گوش موشا. گوش موشا رو بزنیم تمام بشه و بعد بریم سراغ قسمت‌های اصلی و بزرگ. خب چه میکنه این نقاش؟ حالا اینجا یه دونه منظره زیبا میکشه و در کنارش یه دونه مرغابیه که مرغابی داره با یک کبوتر حرف میزنه و لاس میزنه و اون کبوتر یه کبوتر عاشقه و چه میکنه این نقاش زیبا. باب مارلی داره یه کلبه رنگ میکنه. خب بچه‌ها خوب دقت کنید این دیوار قبلی ماست و این دیوار جدید ماست. یعنی رنگ چوبش عالی شده به نظر من. خودتون ببینید راست و چپو اصلا تفاوت کاملا داره به چشم میاد و به نظر من عالی شده. خیلی راضیم از این رنگ. بچه‌ها منو دقیقاً یاد این کلبه کوچیکایی میندازه که مثلا توش چه میدونم توش میرن سونا و یه حس حال خیلی خوبی داره اینجا و این رنگش واقعا اون دیزاین چوبم نگه داشته و خیلی خفنه. من خیلی دوستش دارم. ولی رنگ قبلیش یه جورایی کم روحه. میدونید منظورم چیه؟ تو انتخاب رنگ یه ذره دودل بودم ولی خوشبختانه انتخابمون خیلی خوب بود. ما این دیوار رو رنگ زدیم. خب این دیوارم که اینجا می‌بینید توی ورودی هم رنگ زدیم ولی اومدیم اینجا رو رنگ بزنیم متاسفانه رنگ ما تمام شد. 1 لیتر رنگ مصرف کردیم. من اصلا برام سواله که چطوری تونستیم 1 لیتر رنگ مصرف کنیم. واقعا برام سواله. و الان باید برم رنگ جدید بخرم. این سری فکر کنم 2.5 لیتر بخرم چون قفسه‌ها که بیاد قفسه‌ها بعد رنگ بزنیم. آتیش ما همچنان برپاست. یعنی از صبح ما داریم آتیش می‌زنیم تا الان. بریم یه خرید رنگ بزنیم. میرمتون. لیتس گو.
خب آقا ما برگشتیم با 2.5 لیتر رنگ جدید و یه چیزی دیگه هم من خریدم. بذارید بهتون نشون بدم. من رفته بودم رنگ بگیرم، بعد دیدم یه میز خیلی خوشگلم داریم 165 در 60 سانت که آف خورده بود و میز کاره، یعنی تا 200 کیلوگرم وزن تحمل میکنه و میز مخصوص کارهای فنی و جور چیزاست که اینم من خریدم و اینم از رنگ ما. لیتس گو. رنگو ببریم داخل کلبه. این بیرون خیلی دیگه تاریک شده و رنگو بذاریم اینجا و بریم برای ادامه رنگامیزی. و اینم بهتون میگم که برنامه قبلی من این بود که من یه چوب اینجا ببرم بذارم اینجا و به عنوان میز کار استفاده کنم، ولی از اونجایی که من این میزو خریدم دیگه این کارو نمی‌کنیم و واسه همین اینو باید در بیارم که در آینده یه جای دیگه ازش استفاده کنیم و اینم دیگه باید کوتاه بشه چون که 60 سانت میز من هست. اینم به اندازه 60 سانت باید کوتاه بشه و دیگه در بیاد. نیازی به اینم نداریم. فقط اینجا رو قفسه میزنیم و اینجا دیگه میز آماده میذاریم. و جالبه بدونید قیمتشون در یه حد بود. من این میزو خریدم 75 یورو، آف خورده بود. چوبم 75 یورو بهم در میومد. شاید باورتون نشه الان تمام چوبایی که من برای اینجا خریدم همشون با هم شدن 300 یورو. 300 یورو ما فقط بابت چوب معمولی پول دادیم و اروپا دیگه به چی گرونه. آقا بریم برای ادامه رنگامیزی. لیتس گو. آقا قبل از اینکه ما این رنگو باز بکنیم باید یه ذره همش بزنیم. دستگاه همزن سیار. یس. میلان ام کی. و بعد بریم برای باز کردنش. دیگه 2.5 لیتر این سری داریم. اصلا خیالم راحته که به هیچ عنوان تمام نمیشه. ولی من یادم رفت اینو باید باز کنم. اصلا گیجم امروز نمیدونم چرا. اوکی. اول از همه اینو در بیاریم. و بعدش بریم برای کوتاه کردن این سمت. خب بچه‌ها میز ما 60 سانته، یعنی ما از اینجا بخوایم حساب کنیم تقریبا میاد تا اینجا، ولی ما میتونیم تقریبا 10 سانت هم بیشتر اینو ببریم که میشه تقریبا اینجا. و برای این کار دوباره ما دستگاه سنبادمون رو داریم، ولی این سری یه چیزی روش گذاشتم که مثل ماشین موزر میمونه ولی چوبو میزنه. خیلی باحاله. یا اصلا نیازی نیست که من بخوام اینو در بیارم. میبینید؟ نگاه کنید. دود میکنه. بچه من با این چوب زیاد بریدم، الان احساس میکنم که سرش دیگه اونقدر تیز نیست. یعنی من با این فکر کنم 4-5 تا چوب بریدم اینقدر کل شده. هولی شیت. خیلی جنس اینش چرته. اره نباید دود کنه. به هیچ عنوان نباید دود کنه. فدا سرتون. این تیکه رو بعدا میبریم. از این دیوار. خب بچه‌ها خوشبختانه این دیوارم تمام شد و من رفتم تیغ این دستگاهمون رو عوض کردم. الان نگاه کنید بچه‌ها چقدر تیغش بهتر شده، خیلی خفن‌تره. و بریم برای بریدن این تیکه که اینجا می‌بینید. الان دیگه باید مثل آب خوردن اینو ببره. همین آسونی. خیلی دستگاه خفنیه ولی حیف که سری قبلی تیغش خیلی سریع خراب شده بود. خب حالا بچه‌ها اینجا رو یه لایه رنگ میزنیم به همین آسونی. خب بچه‌ها تقریبا 2 ساعت گذشت و ما بالاخره برای امروز تمام شد. الان ساعت 10 شبه. من از ساعت تقریبا 11 صبح شروع کردم و الان 10 شبه. یعنی من 11 ساعت دیگه داشتم کار می‌کردم و خودتون نتیجه رو ببینید. ددن. آقا ما سقفم رنگ کردیم. یس. بچه‌ها کل کلبه رو رنگ کردیم. هم دیواراش هم سقفشو و سقفشو ما رنگ قهوه‌ای زدیم. دلیل اینکه سقف رو رنگ قهوه‌ای زدیم واسه این بود که بیرونش یه چند تا لکه بود و برای اینکه این لکه‌ها دیگه معلوم نشن، دیده نشن، سقف ما قهوه‌ای رنگ کردیم و به نظر من خیلی شیک و اوکی شد. اگه سقفش هم دقیقاً از همین جنس این چوبای بغل بود عالی میشد، ولی خب چون که نبود دیگه حالا ما هم رنگ قهوه‌ای زدیم دیگه و تمام. دهنمون سرویس شد. مخصوصا رنگ کردن این چوبای در واقعا بچه‌ها دردسر داشت ولی بالاخره تونستیم تمامش کنیم. هنوز خشک نشده، خشک شد من حالا اینجام تمیز میکنم و بچه‌ها شیشه اینجا اوکیه، فقط یه ذره کثیفه، یعنی فکر نکنید رنگ چیزی روش ریخته. ولی نظرتون چیه؟ نظرتون رو برام حتما تو کامنت بنویسید و فردا اولین کاری که میخوام بکنم اینه که لامپ مهتابی اینجا رو میخوام عوض کنم. یه لامپ جدید گرفتیم، بعدش بعد بریم قفس‌ها رو بزنیم که قفس‌هام کار آسونی نیستن. فردا من یه جور دیگه کارم دارم، فقط امیدوارم که برسم بهش. و اینو بهتون بگم بچه‌ها این همون قفسه‌ای بود که دقیقاً اینجا آویزون بود. من تا اینم سنباده زدم و رنگش زدم، خیلی خوشگل شده. رنگش دقیقاً شده رنگ چوب دیوار کلبه‌مون و خیلی باحاله. از پیشرفتم برای امروز خیلی راضی‌ام. فقط کلاً سرویس شدم، یعنی کل بدنم رنگی و کثیف شد و الان بعد اینا رو هم بشورم و بعدش بریم یه حموم درست حسابی بکنیم. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدید. فردا همو می‌بینیم.